سلام رفقا، من پور سیفی هم این متال هد و امروز با همدیگه به یک اتفاق اخیر نگاه میکنیم و اون رو از چند زاویه مورد بررسی قرار میدیم. یک دختری در اینستاگرام ویدیویی ازش منتشر شد که حالا میگن که کراپ شده یا هر چیزی، که در این ویدیو این دختر میگه که با پول یک شب تفریح شما میتونی یک هفته بری مسافرت. ما دبی زندگی میکنیم، با پول یه شب تفریح یه هفته میریم سفر. همینقدر از کلیپ وایرال شده و به طب من هم کاملش رو ندیدم و نه اصلا، چون نمیدونم اسم پیجش چیه، ویدیو ایشون رو از پیج بقیه برداشتم، نتونستم اصل ویدیو رو پیدا کنم، اما توضیحاتی که ایشون پس از این داستان دادند رو دارم و اونها رو خواهم گذاشت. آیسان اسلامی به ظاهرا این ویدیو رو میبینه و در واکنش به این ویدیو میگه که پرچم غیرت بد نیست این حرف. ما با پول، ما دبی زندگی می‌کنیم با پول. چه گویی تو دبی تو یه شب می‌خوری خار کسته که تو یه هفته می‌تونی مسافرت بری؟ من از اینجا تو آمریکا از 6 صبح میرم سر کار تا 8 شب. چجوری تو با پول یه روز میری مسافرت؟ چی می‌خوای ثابت بکنی؟ بی‌ناموسگری تو مردشون قیافت رو بلند نفهمه گو. یه فیلم بگیر دختر جان، همینجور پبو آقا من اشتباه کردم، من منظورم این نبود. معده من ترش کرد. ای مردشون قیافت رو بلند. اون پدر کثافت گو. و روز بعد از این ویدیو این دختر خودش واکنش نشون میده به آیسان اسلامی و دوباره میگه که میزنیم. ببین من خدا واقعا باید قضاوت بکنه بین من و ایشون که اینجوری داره راجع به من صحبت میکنه. من طرفدار ایشون بودم ولی خدا فقط باید قضاوت کنه که دقیقاً چیه داستان. من اینطوریم، من هر چی باشه میگم، زندگی من کاملا مشخصه، ولی نمیدونم واقعا چی کار کنم با کارم، چون من تنها کاری که دارم اینجا همینه دیگه. خسته شدم ولی از این داستانه، یعنی نمیدونم واقعا. نکته اول، ویدیو به طور کلی. ببینید ما با یک ابهام خالص روبرویم که اگر حتی پس و پیش هم داشته باشه، که میگم من چون ویدیوی اصلی رو ندیدم هنوز، خیلی نمیتونم راجع پس و پیشش صحبت کنم، ولی چیزی که داریم میبینیم به وضوح در همین ویدیو چند ثانیه‌ای مشخصه که طرف داره در مورد چیزی صحبت میکنه که به عنوان یک ایرانی برای ما نه عرفاً قابل پذیرشه، نه حتی شرعاً قابل پذیرشه، نه به لحاظ اخلاقی با خصوصیت عموم ایرانی ها جور در میاد. و خب طبیعیه که بخوان این مسئله رو تقبیح کنن، یعنی بیان بگن که آقا این حرف قبیحیه، این حرف زشتیه. یعنی اصلا چیز عجیبی نیستش که اگر بخواد یک چنین واکنشی از سوی یک مرد ایرانی یا یک ایرانی حالا به طور کلی اتفاق بیفته. ایزن اگر که میخواستیم ویدیو به زبان مثلا ترکی هم اتفاق بیفته، احتمال این که بخواد یک مرد ترک یک چنین واکنشی داشته باشه خیلی بالا بود. یا من به خاطر دارم که یک بلاگر افغانستانی در چند سال پیش توی آلمان یه تعدادی کلیپ از خودش میگذاشت و بعد انقدر که دیگه بازخوردهای شدید و لحن گرفته بود از سوی بسیاری از آقایان افغانستانی که اصلا طرف مجبور شده صبح بده، چون وضعیت به حدی رسیده بود که داشت تهدید به مرگ میشد این دختر. و عملا میشه گفتش که آزادی اجتماعی این شخص رو نه طالبان بلکه هموطنانش داشتن ازش میگرفتن که آقا تو نباید این کارو بکنی، نباید این کارو بکنی، نباید این کارو بکنی و غیره. و ظاهرا که اون شخص چند دفعه به مراجع قضایی هم مراجعه کرده بود در آلمان، ولی چون که حالا نتیجه نگرفت بود و در نهایت به این نتیجه رسیده بودش که متوقف کردن فعالیتش براش سود حالا امنیت روانی بیشتری داره به نسبت اینکه بخواد واسطه بجنگه. ولی خب این فقط در اینجا محصور نمیشه. ما سال 2019 با یک پدیده روبرو شدیم در پورنوگرافی به نام پدیده میا خلیفه. میا خلیفه ویدیویی ازش منتشر شد در محتوایی که میساخت و در این ویدیو این خانم به همراه یک خانم دیگری که اهل آمریکای جنوبی بودن، علیه یکی از کشورهای آمریکای لاتین بودن، با حجاب اسلامی استایل عرب ها و با یک سری المان هایی که گویا میخواستش که این افراد رو وصل کنه به اون فرهنگ، یک فیلمی بازی کردند که این فیلم پورن بود. واکنش کلی مردم در وهله اول لبنان و بعد بسیاری از کشورهای عرب زبان به این ویدیو این بودش که
این دختر به واسطه ای که داره فرهنگ ما رو با خودش یدک میکشه داره ما رو بی آبرو میکنه و در واقع میشه گفتش که کار اون رو به اندازه شنی دونستند که نه از سوی دولت بلکه از سوی بسیاری از نهادهای اسلامی میا خلیفه رو در واقع مفسد دانستند و خون اون رو حلال حتی. و خب اتفاقی برای این دختر نیفتاد. بعد از چند سال خودش تصمیم گرفت که فعالیتش رو متوقف کنه و تا روزی هم که داشت فعالیت میکرد دیگه داستانی براش اتفاق نیفتاد. حتی نمونه های جلوتر که اومدیم، مثلا افرادی مثل مونا آذر که یک خانم ایرانی ایتالیاییه، بسیاری از حرکات میا خلیفه رو در واقع میشه گفتش که باز تکرار کرد در حالا کارهاش یا آثارش و دیگه واکنش چندانی برانگیخته نکرد. چرا که پیش از این یک بار این توسط یک شخصی اتفاق افتاده بود و واکنش‌های شدید خودش رو گرفته بود و دیگه رفته که به سوی عادی شدن بره، کما اینکه واقعا اینطور شده. یعنی یک کاتگوری به نام حجاب باز شد در این صنعت و عملا اینجوری شدش که از یه حالت بسیار قبیح زشت فلان و فلان و فلان تبدیل شد به ماجرای ملوتر. اما من 2 نکته بسیار جذاب یافتم در تمام این داستان‌ها که هر 2 نکته رو میخوام براتون تعریف کنم. یکی مقاله‌ای از خانم اطل عدنانه که اطل عدنان یک آرتیست حوزه ویژوال و یک فعال حقوق بشر به خصوص فعال حقوق زنان بود، اهل لبنان، که زمانی که اتفاق افتاد برای میا خلیفه بیانیه‌ای صادر کرد و در اون بیانیه نوشت که چرا آبروی مردم آمریکا نمیره، چرا آبروی مردم بریتانیا نمیره، چرا این ما هستیم که همیشه به خاطر اشتباه یکی از شهروندانمون باید کل تمدنمون، کل تاریخمون، کل فرهنگمون زیر سوال بره، چرا این ما هستیم که تمام شهروندانمون دارن نقش سفیر برای ما بازی میکنند و این ما هستیم که همش باید نگران این باشیم که مبادا یکی از ما بخواد کار زشتی بکنه که چون به عنوان نماینده رسمیمون قراره که بهش نگاه کنیم، کوچکترین رفتار شنیعی میتونه آبروی ملی ما رو و تمام سوابق تاریخی ما رو و تمام آنچه هستیم رو به ساده ترین شکل ممکن زیر رادیکال و زیر سوال ببره. اطل عدنان سال 2021 اگر اشتباه نکنم یا 2022 فوت کرد. روح شاد و صحبت بسیار زیبایی کرد. در چارت بیشترین کشورهایی که روسبی صادر میکنند اگر بخوایم نگاه کنیم، ایران نه تنها جزو 10 کشور اول نیست، جزو 20 کشور اول هم نیست. یعنی وقتی که شما یک سرچ آماری بکنید، افرادی که به عنوان کارگران جنسی دارن به کشورهایی مراجعه میکنند که به صورت آفیشال کارگر جنسی میپذیرند، وقتی نگاه میکنی بیشتر کشورهای حوزه اروپای شرقی رو داری میبینی و یه تعداد قابل توجهی از کشورهای اروپایی رو اتفاقا داری میبینی و در اون سو وقتی میای سراغ صنعت فیلم بزرگسالان از 1980 تا به امروز، با اختلاف رتبه 1 رو آمریکا میبینی، رتبه 2 رو بریتانیا میبینی، رتبه 3 رو متعلق به ژاپن، 4 رو روسیه، 5، 6 و 7 به ترتیب مکزیک، کلمبیا و برزیل، کره جنوبی و بعد از اون 2 کشور اروپایی ایتالیا و اسپانیا میبینی که هیچ کدام از این بزرگواران نه مسلمانن، نه اهل این منطقه و نه ظاهرا آبروشون میره، چون که بزرگترین ستارگان صنعت پورن و صنعت بزرگسالان رو در طول تمام این سالها معرفی کردند و هیچی ازشون کم نشده. ولی اگر که مثلا عرض میکنم یه دختر ایرانی بخواد بره در دبی و حالا مثلا به فرض اگر که اینطور می بود که این دختر اومد تکذیب کرد گفت من این کارو نمیکنم، ولی اگر که اینطور می بود و میخواست بره مثلا در دبی تن فروشی کنه، این دختر میتونست آبروی ملی ما رو ببره، میتونست تمام ما رو زیر سوال ببره، کل ملت ما رو. مجددا من کاملا حق میدم که هر مرد ایرانی پس از دیدن یک چنین ویدیویی بخواد واکنش شدید و لحن نشون بده، چرا که ما به هر صورت یک چیزی داریم به اسم عرف اجتماعی خودمون، فرهنگ خودمون، تفکرات خودمون و بی‌تعارف برای ماها. مثلا عرض میکنم اگر این خانم میخواست دختر من باشه، من طبیعتا نه اینکه بخوام توبیخش کنم ولی بهش یک نهی میزدم که دختر من میشه راههای بهتری هم برای تولید محتوا شاید وجود داشته باشه، اگرچه که خب دخالت مستقیمی در زندگیش نمیکردم، ولی از سوی دیگر من این کلیپ رو به شخص دیر دیدم.
اگر زودتر میدیدم حتما من به این کلیپ حداقل در حد شورتس ریاکت میرفتم و قطعا هم با زبان خیلی مهربانی این کارو نمیکردم، اگرچه که نه که دل طرفو بخوام بشکنم. ولی بیایید با هم دیگه صادق باشیم. شماها نمیدونم چند نفر از دوستانی که دارن این ویدیو رو میبینن به امارات سفر کردن، ولی شاید بسیاری از شما اطلاع داشته باشید که حتی رستوران‌های بسیار گران قیمت در دبی شما بخواید بری برای صرف یک وعده غذا، عموما دیگه گرونترین رستوران‌های 5 ستاره حداقل تا جایی که من دیدم و میشناسم و رفتم شاید برای شما حدود مثلا 300 خورده $400 نفری در بیاد. ایشون در ویدیو توجیه میفرماید که یک شب رستوران در امارات میشه 3000 درهم. من نمیدونم ایشون کجا چی میخورن و من با همون هزینه رفتم به مسافرت. ببینید من حتی لیست یه تعدادی از رستوران ها رو به صورت آنلاین دوباره رفتم چک کردم ببینم تا چه اندازه میتونه به حقیقت نزدیک باشه. گرانترین حالتی که یک نفر بخواد یک وعده غذایی بخوره در امارات در رستوران دیگه تجاوز از $600 نمیکنه، مگر اینکه بخواد بیش از اندازه و یا غیر عادی و یا مثلا به اندازه 3 نفر یا 2 نفر غذا بخوره. ایشون میفرمایند که رستوران رفتن برای یک نفر یه چنین قیمتی داره که خب نداره. در سمت دیگه میگه مسافرت رفتن به روسیه به مدت یک هفته یک چنین قیمتی داره. این درسته، برای یک نفر میشه با $1000 یک هفته مسافرت رفت و برگشت. ولی بخش اول صحبت درست نیست و در واقع توجیهی که این دوستمون آورده توجیهی از سر ناچاری برای باز کردن این انگ از سرش، اگرچه که ما میدونیم که بسیاری از پیج هایی که به ایشون ریاکشن رفتن ایشون خیلی خوشحال هم قطعا بوده، چون که زمانی که داشته محتوا رو میساخته و حتی محتواهای قبلی که از ایشون وایرال شده بود رو اگر بخوایم یک نگاه بکنیم این جنس شیطنت رو میتونیم توی کارها ببینیم که شخص دوست داره با فحش خوردن توجه بگیره که حالا چراش رو دیگه دوست داره دیگه. این هر کسی یک مدلی رو انتخاب میکنه، ایشون این مدل رو که حالا بعد از این داستان بعد از اینکه ماجرا وایرال شده شخص میاد نقش کوزت رو بازی میکنه که وای من قربانی شدم، وای الو وای بلو وای جیمبل. کمی میشه گفتش که ماجرا سوال برانگیز میتونه باشه. خب چرا؟ شما دوست داشتی که فعالیت کنی در این حوزه و خب دیگران هم وقتی دارن به شما توجه میکنن یعنی تولید محتوا در راسته اون چیزی که خودتون میخواستی جواب داده دیگه. دوست بزرگوارم دنبال چی میگرده فردوسی بود. و خب رفتار آیسان اسلامی نسبت به این مسئله خیلی رفتار عجیبی نبود، اگرچه که پوپولیستی بود مثل خیلی دیگه از رفتارهاش، مثل خیلی دیگه از حرفاش. من صحبتش در مورد انتخابات همین ویژگی رو داشت. شاید هم مثلا به بدی اینطور نباشه این آدم، شاید واقعا خصوصیت اخلاقیش باشه، شاید این مقدار جو گرفتنی باشه که واسطه در واقع میشه گفتش که آدینسش بهش داده شده. خب اشکال نداره که بخواد اینجوری باشه. من به شخص دنبالش نمی‌کنم ولی میبینمش بعدم مثلا ازش نمیاد، خیلی خوشم میاد ازش، آدم جالبیه و خیلی سپاسگزارم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، نظری اگر دارید من خوشحال میشم که بخونمش و برام کامنت بذارید و اگر چنل رو هنوز سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید که با هم دیگه همراه باشیم. قدردان حضور یکایتون هستم. من پورسیفی هستم. یک مطالعه